ساقیا برخیز و می در جام کن، محو از دل کاوش ایام کن. شعله آبی که اصلش زمزم است، گر گدا باشد پرستارش جم است. می کند اندیشه را هوشیارتر، دیده بیدار را بیدارتر. اعتباری کوه بخشد کاه را، قوت شیران دهد روباه را. خاک را اوج ثریا می دهد، قطره را پهنای دریا می دهد. خامشی را شورش محشر کند، پای کبک از خون باز احمر کند. خیز و در جامم شراب ناب ریز، بر شب اندیشه ام مهتاب ریز. تا سوی منزل کشم آواره را، ذوق بیتابی دهم نظاره را. گرم رو از جستجوی ناشوم، روشناسی آرزوی ناشوم. چشم اهل ذوق را مردم شوم، چون صدا در گوش عالم گم شوم. قیمت جنس سخن بالا کنم، آب چشم خویش در کالا کنم. باز برخوانم ز فیض پیر روم، دفتر سربست اسرار علوم. جان او از شعله ها سرمایه دار، من فروغی یک نفس مثل شرار. شمع سوزان تاخت بر پروانه ام، باد شبگون ریخت بر پیمانه ام. پیر رومی خاک را اکسیر کرد، از غبارم جلوه ها تعمیر کرد. ذره از خاک بیابان رخت بست، تا شعاع آفتاب آرد به دست. موج در بحر او منزل کنم، تا در تابندگی حاصل کنم. من که مستی ها صحبایش کنم، زندگانی از نفس هایش کنم. راه شب چون مهر عالم تاب زد، گریه من بر رخ گل آب زد. راه شب چون مهر عالم تاب زد.